درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 310مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. نادانی ناتوانی از پیشرفت پدید می آورد. برخی از انسان‌های نادان ناتوان که تنبلند حاضرند به هر قیمتی پیشرفت کنند. سخیفترین روش برای پیشرفت مجیزگویی است که مختص یک دسته از نادانهای تنبله. در سیستم هایی که همه قدرت در یک نقطه جمع بشن، این روش یعنی مجیزگویی بسیار اثر بخش است. به محض اینکه نوک هرم قدرت به مجیزگویی روی خوش نشان دهد، به سرعت این رفتار در کل سیستم اداری و سپس کل جامعه پخش می شود و وقتی دوباره به نوک هرم قدرت برمیگردد، شدتش به حدی میرسد که نوک قدرت را بسیار بالاتر از جایگاه حقیقیش میبرد و یک غرور کاذب در اون نوک قدرت به وجود میآورد و این تولد ضعیفترین شکل دیکتاتوری است. در این دیکتاتوری پس از مدت کوتاهی تمامی بدنه حکومت به اشغال مجیزگویان در میآید و از آنجایی که مجیزگویی به تملق و دروغ نیز آغشته است، مجیزگویان ولایت علاوه بر بیسوادی و تنبلی دروغگو هم هستند. این شکل از دیکتاتوری به مرور زمان خنگتر، تنبلتر، ناتوانتر و البته دروغگوتر می شود. در برنامه این هفته ماجرای ساقط کردن هواپیمای مسافربری توسط پاسداران انقلاب اسلامی بررسی می شود و در همین راستا سخنان سیاستمداران و فرماندهان نظامی جمهوری اسلامی راستی آزمایی می شود. روز چهارشنبه 18 دی ماه همزمان با حمله موشکی پاسداران انقلاب به یکی از پایگاه‌های آمریکا در عراق، یک هواپیمای مسافربری دقایقی بعد از برخاستن از فرودگاه امام در تهران سقوط کرد و متاسفانه تمامی سرنشینان آن کشته شدند. این هواپیما متعلق به کشور اوکراین بود و بیشتر سرنشینان آن ایرانیان ساکن کانادا بودند. تقریباً از نخستین ساعات پس از سقوط این هواپیما، کارشناسان سوانح هوایی به این سقوط مشکوک شدند، چون بر اساس شواهد و قرائن وجود نقص فنی یا خطای انسانی خلبان تقریباً غیر ممکن بود. جمهوری اسلامی اما شدیداً در تکاپو برای عادی جلوه دادن این حادثه بود. از BBC فارسی تا سازمان هواپیمایی کشوری جمهوری اسلامی همگی یک صدا سعی داشتن این حادثه را صرفاً یک حادثه هوایی، یعنی یک سانحه هوایی و دلیل اون رو نقص فنی یا خطای خلبان جلوه بدن. تمام روز چهارشنبه، پنجشنبه و جمعه به همین منوال گذشت. اما از آنجایی که بسیاری از کشته شدگان در این حادثه تابعیت ایرانی نداشتن، یعنی به غیر از تابعیت ایرانیشون تابعیت کانادایی هم داشتن و هواپیما اوکراینی بود نه ایرانی، مسئولین درجه‌ای که این دو کشور هم به دنبال کشف حقیقت بودن. از طرفی حضور لودر و بولدوزر در سایت سقوط هواپیما هم خیلی تابلو حکایت از پنهانکاری داشت. اما جمهوری اسلامی به کمک رسانه‌های طرفدارش در داخل و خارج همچنان قویاً سعی داشت افکار عمومی رو به طرف نقص فنی هدایت کنه، تا اینکه بالاخره زیر فشار توییتر و نخست وزیر کانادا بالاخره جمهوری اسلامی پذیرفت که این هواپیما رو با موشک ضد هوایی سرنگون کرده. هواپیمای مذکور مورد اصابت قرار گرفته که متاسفانه موجب به شهادت رسیدن جمعی از هموطنان عزیز. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با موشک میزنه به هواپیمای مسافربری، ولی ستاد نیروهای مسلح بیانیه میده. اما وقتی این موشک میزنن به یک کشور دیگه، مثلا به داعشیا یا جاسوس میگیرن یا فقر زدایی میکنن یا مثلا یک کار خوبی میکنن، اسمی از نیروهای مسلح نمیبرن، حتی اشاره هم نمیکنن که اینا نیروهای مسلح هستن، فقط اسم سپاهه. ولی وقتی همین سپاه خرابکاری میکنه، سعی میکنه خودشو پشت یه چیز دیگه قایم کنه. اینجا ستاد نیروهای مسلح گیرش اومده. ای کاش میمردم و چنین حادثه‌ای رو شاهد نبودم. ما یک عمر
خودمون رو پیشمرگ مردم کردیم و امروز هم آبرومون رو با خداوند متعال معامله میکنیم و در این شرایط سخت در مقابل این دوربین ها ظاهر شدیم. ما گردنمون از مو باریکتره، همه مسئولیت این کار رو میپذیریم. آره اینا گردنشون از مو نازک‌تره، برای همین سازمان اطلاعاتی و زندان مخصوص دارن برای مخالفا. از نیروی نظامی اسلامی بیشتر از این انتظار نمیره. به جای خواندن یک بیانیه محکم و جدی، فرماندهشون بلند میشه میاد نوحه میخونه، مظلوم نمایی میکنه تا مردم دلشون برای این بچه‌های ظریف و ملوس بسوزه. چون اشتباهی زدن هواپیمای مسافربری رو با 176 نفر مسافر ساقط کردن. اینا خودشونو پیشمرگ مردم کردن. برای همین هر وقت ولایت به خطر میفته با قناصه میزدن تو مغز مردم. اون شب ما آمادگی درگیری همه جانبه رو داشتیم. خود من که در غرب کشور بودم هر آن احتمال میدادم بالاخره، چون تعداد زیادی هواپیما در منطقه در حال پرواز بود. چندین بار به این سامانه ها از جمله همین سامانه‌ای که درگیر شده توسط شبکه یک پارچه اعلام میشه که موشک‌های کروزی شلیک شده به سمت کشور. لازمه اینجا صرفاً جهت اطلاع به عرضتون برسونم که بزرگترین موشک کروز ساخته شده در جهان 1/10 هواپیمای مسافربری مورد نظر هم نیست. از طرف دیگه کی این اطلاعات غلط رو به سامانه سپاه در تهران میداده؟ موشک کروز که یه دفعه تو تهران سبز نمیشه، بالاخره از یکی از مرزهای کشور، یعنی لااقل 600-700 کیلومتر اون طرفتر وارد کشور شده، لااقل از روی 10 هدف دیگه رد شده. یعنی هیچ سامانه دفاعی، راداری، موشکی دیگه این موشک کروز فرضی رو ندیده بوده یا یه دونه موشک بهش نزده تا برسه به تهران، اونم نزدیک فرودگاه. یا حداقل اگه اونا میدیدن به این سامانه مستقر در نزدیک فرودگاه تهران نمیتونستن بگن، هماهنگ کنن باش. این سامانه مواجه میشه در فاصله 19 کیلومتر با یک هدفی که کروز تشخیص داده میشه. این موظف بوده تو این شرایط تماس بگیره، تاییدیه بگیره، یعنی خط این اپراتور هم از همین نقطه است. منتها تو اون شرایط ظاهرا سیستم ارتباطیش با اختلالی مواجه بوده. حالا یا سامانه‌های جمینگ باعث شده یا شبکه شلوغ بوده، بر ترتیب نمیتونه ارتباط بگیره. 10 ثانیه فرصت داشته تصمیم بگیره و دیگه به هر حال میتونسته بزنه و میتونسته نزنه و تو این شرایط متاسفانه این تصمیم بد رو میگیره. یعنی این سامانه که نزدیک فرودگاه بوده با فرودگاه هم نمیتونسته تماس بگیره، ببینه این موشک کروزه که انقدر یواش یواش داره از طرف فرودگاه میاد، از جلوی قرارگاه اینا رد شه، یه وقت هواپیمای مسافربری نباشه. یعنی به بیخردانه ترین شکل ممکن دارن دروغ میگن. چرا حالا فقط 10 ثانیه وقت داشته؟ هواپیما 2 دقیقه قبلش از رو باند بلند شده بوده و تو رادار بوده. این به کنار، چرا موشک دوم 19 ثانیه بعد بهش شلیک شده؟ که سردار حاجی زاده در این کنفرانس خبری هیچ اشاره‌ای به شلیک موشک دوم نکرد. احتمالاً موشک اولی که زدن دیدن هواپیما سقوط نکرده، از ترس اینکه خلبان هواپیما رو سالم برنگردونه فرودگاه و داستانا نگه، موشک دوم هم زدن که مطمئن شدن هواپیما سقوط میکنه. از این گذشته حالا هواپیمای مسافربری رو مثلا اشتباهی زدید با موشکتون، چرا با بولدوزر و لودر رفتین سراغ باقی مانده هواپیما؟
3 روز انکار و داستان سرایی و سناریو نویسی یا سناریو سازی چه توجیهی داشت؟ بنده موقعی که مطلع شدم صبح چهارشنبه بلافاصله به مسئولین اطلاع دادم این موضوع رو. به من گفتن یه هدفی رو زدیم، ولی تقارن این یه مقدار منو به شک انداخت. من غرب کشور بودم، بلافاصله حرکت کردم به سمت تهران، ولی بین راه من زنگ زدم به مسئولین، گفتم این اتفاق افتاده، من احتمال بالا میدم که هواپیمای خودی رو ما زده باشیم. توجه کردید چقدر به فکر مردمن این سردار گوگولیا؟ تو راه زنگ زده گفته من احتمال میدم هواپیمای خودی رو زده باشید. نپرسیده خب حالا اونی که زدین، اون موشک کروزه، لاشش رو پیدا کردین؟ اصلا خودتون رفتین ببینین چی زدین؟ ببینین این موشکتون به چی خورده؟ آخه این چه نیروی مسلح بی انضباطیه که هیچ کدوم از پروتکل‌های نظامی رو اجرا نمی‌کنه؟ تا برسم تهران دیدم ستاد کل نیروهای مسلح معموله یک تیم بررسی حادثه تشکیل داده و اینها در واقع این تیم و کسانی که دخیل در این قضیه هم بودن کاملا قرنطینه کردن. آها، ستاد نیروهای مسلح اومده سپاه و قرنطینه کرده. یه بولدوزر و یه لودر هم فرستاده تو سایت تا همینجوری فله‌ای آثار هواپیما رو با سرعت از منطقه جمع کنن. برای همین 3 روز طول کشیده تا بیان به مردم بگن خودمون زدیم هواپیما رو. برای اینکه ستاد نیروهای مسلح قرنطینه کرده بوده، نه برای اینکه سپاه می‌خواسته قایم کنه. ما اطلاع رسانیمون رو کرده بودیم، ولی لازم بودیم بررسی صورت بگیره. حالا اینکه چند روز طول کشید تا این خبر رسانه‌ای بشه، این نه به خاطر اینکه کسی می‌خواست کتمان بکنه، بلکه روال همینه که ستاد کل باید این رو بررسی کنه. آره، روال همینه. اینام که آدمای روال مدار، اصلا هیچ کاری رو خارج از روال انجام نمیدن. نه سد سازیشون، نه جاده سازیشون، نه کارخونه داریشون، نه قاچاق کالاهاشون، همش رو رواله. در این زمینه هم روالش میگفته به طور کامل داشتن کوچکترین نقشی در سرنگونی هواپیما رو قویاً کتمان کنید. حتی احتمالش رو هم رد کنید. محکم. عزیزان ما که حالا در هواپیمای کشوری محکم رد میکردن اصابت موشک رو، اونا بر اساس دانستای خودشون عمل میکردن. من اعلام بکنم که اونها هیچ گناهی ندارن، مقصر نیستن، هرچی تقصیر است به عهده ماست. اونا تقصیری ندارن. هم هواپیما تو مسیر بوده، خطایی نداشته، هم هواپیما کشوری، شرکت پروتکل، همه درست عمل کردن. اگه خبط و خطایی بوده، یکی از عناصر ما خبط و خطا کرده. بازم نوحه خونی و مظلوم نمایی. همچین میگه تمام تقصیرش گردن ماست، انگار تقصیرش یکی دیگه بوده اینا هواپیمای مسافربری رو با موشک زدن. بعد مگه نگفتین ما اطلاع رسانی خودمون رو کرده بودیم؟ خب به کجا اطلاع رسانی کرده بودین؟ چطور حتی هواپیمای کشوری هم قبل از قرنطینه شدن نمیدونسته؟ ببینید چون تو ارتفاع کم هواپیما مورد اصابت قرار گرفته، توسط یک موشک کوتاه برد بوده. این هم مجاورتی عمل میکنه. این موشک چون سرجنگیش کوچیک بوده و مجاورتی عمل کرده، این هواپیما فرصت پیدا کرده در واقع یه مسیر رو رو هوا متلاشی نشده، بعد خوردن به زمین متلاشی شده. لذا کسی از هواپیما کشوری در این قضیه مطلع نبوده. چطور امکان داره سازمان هواپیمایی کشوری از دلیل ساقط شدن هواپیمایی که فقط چند کیلومتر اون طرفتر از بزرگترین فرودگاه کشور سقوط کرده بیخبر باشه؟ واقعا اگه بیخبر بوده که بعد در اون سازمان رو گل گرفت. البته مسئولین هواپیمای کشوری ممکنه انقدر بیسواد بودن که جای ترکش‌های این موشکی که مجاورتی عمل کرده رو روی قطعات هواپیمایی سقوط کرده ندیده باشن. ولی عکس‌های منتشر شده از این قطعات همون روز در تمام رسانه‌های دنیا چرخید و همه کارشناسان گفتن به احتمال زیاد از همین نوع موشک به هواپیما زده شده. ولی در همان حین که همه کارشناسان داشتن این تصاویر رو نشون میدادن و دست به دست میشده میگفتن ممکنه ترکش خورده باشه به این هواپیما، BBC فارسی مهمان می آورد تا ثابت کنه هواپیما نقص فنی داشته. بعد همین BBC فارسی ها میگن ما حرفه‌ای هستیم. و اگر ما خود مبدأ شکلگیری این فرضیه نبودیم، هیچ کس نمیتوانست متوجه شود. توجه کردی؟ هیچ کس نمیفهمید. اینام که یه مش دروغگو همینجوری به دروغشون ادامه میدادن.
هواپیمای مسافربری رو زدن رو هوا انداختن، حالا منت میذارن سر مردم که بعد 3 روز خودشون اومدن گفتن، اونم با نوحه و همین من نبودم دستم بود و این حرفا. این فرمانده اون یکیه. روز شنبه 21 دی ماه سردار حاجی زاده اومد گفت ما زدیم. یه روز بعدش فرماندهش یعنی سردار سلامی رفت مجلس توضیح بده مثلا، که وسطاش رسید به اینجا که دیگه رسما سر مردم منت گذاشت که خیلی هم بهتون لطف کردیم گفتیم ما زدیم وگرنه خودتون نمیفهمیدین. همینقدر ابله که ما حتی این کار را هم نکردیم که این قطعات رو ببریم در آزمایشگاه‌ها تست کنیم و نتیجه بگیریم که آیا مواد منفجره ای وجود داره یا ترکشی از جنس ترکش سامانه، که این هفته ها طول میکشید بررسی. میدانید در جهان مطالعه کنید هواپیماها که سقوط میکنند هفته ها، گاهی ماه ها و گاهی سال ها و گاهی ابداً نتایج طول میکشه تا اعلام کنند. این به مردم میگه برید مطالعه کنید. مطالعه لازم نداره سردار. همه جای دنیا وقتی با موشک میزنن به هواپیما رو میندازن دیگه دنبال دلیل سقوط هواپیما نمیگردن، یعنی وقتشون رو اونجا تلف نمیکنن، بلکه تحقیقات رو روی پیدا کردن دلیل شلیک کردن موشک شروع میکنن. در ضمن هیچ وقت جرئت نمیکنن بیان به مردمشون بگن، یعنی سر مردمشون منت بذارن بعد از 3 روز پنهانکاری. فقط میان عذرخواهی میکنن، البته بعد از عزل شدن یا توبیخ شدن. حتی جعبه سیاه هم بازخوانی نشد. یعنی اگر میخواستیم همه چیز رو بررسی کنیم شاید هفته ها به طول میانجامید. و این که در عرض 1-2 روز ما به اتقان رسیدیم و هیچ فضایی را برای بررسی کامل به هیچ عنوان نبستیم، خود ما کمک کردیم به اثبات این مسئله. آقای سردار اسلام، خودتون که میدونین با موشک زدین به هواپیما. خوندن جعبه سیاه این حقیقت رو که تغییر نمیداد. خودش هم میدونه این چیزا را، فقط مردم و نادان فرض کرده. این حجم از پررویی فقط میتونه از بلاهت خالص سرچشمه بگیره. از بس ابلهه حتی یه متن برای سخنرانی به این مهمی تهیه نکرده. دلیل مکث های طولانیش هم همینه. مثل اینکه مردم نمیدونن 3 روز تمام رسانه‌های دنیا نوشتن نخست وزیر کانادا و رئیس جمهور اوکراین و رئیس جمهور آمریکا در این مورد اظهار نظر کردن و گفتن که احتمالاً این هواپیما با موشک ساقط شده. مشاور رسانه‌ای رئیس جمهور نظام مقدس هم اومد خبرنگارای خارجی رو تهدید کرد، گفتش که در این مورد در مورد هواپیمای اوکراینی حرف نزنید. اما چون مالکشی‌های BBC و رسانه‌های داخلی نتونست صداها رو خفه کنه و تیم‌های خارجی تحقیق در راه بودن، جمهوری اسلامی برای جلوگیری از مشخص شدن ابعاد واقعی این خرابکاری مجبور به اعتراف شد. ممکنه ما خطا کرده باشیم که خطا کردیم، تعدادی از هموطنان ما به خاطر خطای ما شهید شدن، ولی غیر عمد بوده و عذرخواهی هم میکنیم، شرمنده هم هستیم، ولی جبران میکنیم. اجازه نمیدیم یک نفر از مردم ما کوچکترین آسیبی ببینه. ما هستیم محکم. عذرخواهیشون هم مشروطه. اول میگه ممکنه ما اشتباه کرده باشیم، بعد میگه چرا اشتباه کردیم ولی غیر عمد بوده، که تازه اونم دروغه. بعد میگه اصلا اشتباه کردیم ولی جبران میکنیم. زدن بچهای مردم رو کشتن، به جای عذرخواهی اما و اگر و ولی میارن. یک کسایی هم تو آمریکا من میشناسم همینجوری عذرخواهی میکردن. بگذاریم. آخرش هم میگه ما هستیم. اتفاقا این مردم میخوان شما نباشید. یادبود قربانیان هواپیمای بوئینگ اوکراین روبروی دانشگاه امیرکبیر به تدریج به شعارهای ضد نظام کشیده شده. در این میان عده‌ای هم با سوء استفاده از احساسات حاضران با سر دادن شعارهای هنجار شکنانه مراسم رو به خشونت کشیدند. متاسفانه عکس سردار ملی ایران شهید سپهبد حاج قاسم سلیمانی مورد جسارت و
بی‌حرمتی قرار گرفتیم. برای نخستین بار بود که صدا و سیمای جمهوری اسلامی نارضایتی مردم رو منعکس کرد به صورت قطره چکانی. حالا بریم ببینیم این شعارهای هنجار شکنانه چی بودن. اینها شعارهایی بود که ملت روز قبل و بعد از ظهر همان روز که فرمانده سپاه در مجلس اسلامی توجیهاتش رو ارائه میداد در خیابان‌ها و دانشگاه کشور سر دادن. روز شنبه بعد از ظهر و یک شنبه صبح و شب مردم ایران در 23 شهر کشور به خیابان‌ها آمدند و علیه حکومت اسلامی و رهبرش شعار دادند. اما این شعارها یادآور اینه که مردم ایران از حکومت اسلامی عبور کردند و از این حکومت متنفرند. ما به خدا باور کنید شاید در این یک هفته 10 روز شاید 10 دقیقه تلویزیون ندیده باشیم که اصلا بفهمیم چه اتفاقاتی داره میفته، کی داره اطلاع رسانی. به خدا فقط در عین حالی که این حادثه را مدیریت میکردیم چی؟ به فکر چی بودید؟ به فکر این بودیم که چگونه دوباره اگر اتفاقی افتاد عمل کنیم. یعنی چگونه اگه دوباره خواستن هواپیمای مسافربری رو بزنن اینقدر مدرک بر جای نذارن که عمدی زدن هواپیما رو. از هیچ چیز هم نگران نباشید. فرمول همه چیز رو به دست آوردیم. ما سربلندیم. بفرما. سربلندم شدن. فرمول همه چی رو به دست آوردن. بعد یه هواپیمای مسافربری پر از مسافر رو تو هوا منهدم می‌کردن تا فرمول به دست بیارن. بر همین 3 روز پنهانکاری می‌کردن. و اونا با معیارها و موازین خودشون به قضیه نگاه می‌کردن. اونا آدمای صادقی بودن به خدا. این نظام بهترین نظامه. برید ببینید در کجا یک نظام خودش، یک سپاه میاد خودش تلاش میکنه که حقیقت رو ثابت کنه و کتمان نمیکنه. خودش داشت تلاش میکرد حقیقت رو پنهان کنه طبق معمول که زیر فشار جهانی نتونه زبون بیاره. چقدرم قسم و آیه میخوره. فرمانده نظامی به جای ارائه مدرک و سند برای اثبات حرفاش هی میگه به خدا. بله خب این نظام بهترین نظامه برای بی‌سوادایی مثل این. چون فقط در همچین نظامی همچین آدمی میتونه بشه فرمانده کل سپاه. اونم چه سپاهی؟ سپاهی که میزنه هواپیمای مسافربری رو منهدم میکنه. بعدم که فرماندهشو میفرستن مجلس تا توضیح بده مثلا یه دونه از اون به اصطلاح نماینده های مردم از این فرمانده سپاه سوال نمیکنن. نمیگن این خزعبلات چیه داری جای توضیحات ارائه میدی. برای همین میگه این نظام بهترین نظامه. این که دنیا فرضیه میسازه و میگه اینها، خب همیشه میگن، ولی ما این کارو نکردیم. ما که دیگه از ترس این کارو نکردیم، چون ترس ما که ترسی وجود نداره وقتی ما، ولی ما هنوز در اثنای جنگیم. دنیا فرضیه میسازه، اصلا نمیگه کدوم فرضیه. باور بفرمایید اگه یکی از همین سرباز صفرای سپاهو می آوردن اینجا توضیح بده بهتر از این میتونه حرف بزنه.
ترسی ندارن، برای همین به تته بته افتاده، اصلا نمیدونه چی میخواد بگه خودش. آمریکا زد مهمترین فرمانده سپاه و کشت، اونم به این وضع بسیار تحقیرآمیز. سپاه برای تلافی یا به قول خودشون انتقام سخت به پایگاه آمریکا در عراق حمله کردن. البته از قبل خبر دادن قرار حمله کنن، در همین هیچ کس در اون حمله کشته نشد. فقط یه تعدادی خوابگاه تخلیه شده سربازان آمریکایی در اون قرارگاه‌ها تخریب شد. آمریکا هم گفت چون کسی کشته نشده ما کاری بهتون نداریم. اما یه هواپیمای مسافربری در تهران توسط سپاه منهدم شد که بعداً بندازن گردن آمریکایی‌ها. این وسط فقط یه عده آدم برای هیچ و پوچ جون عزیزشون رو از دست دادن. در مورد خانواده ها ما عرض کردم این خانواده ها رو خانواده های خودمون میدونیم و بسیار شریفن، عزیزن، گرامی‌اند. ما از دیروز که اسامی و آدرس این عزیزان به دست ما رسید همه در استانها و در تهران بسیج کردیم که فرماندهان ما به اتفاق افراد موجه محلی به این عزیزان سرکشی کنند، دلجویی کنند، اعتذار کنند، عذرخواهی کنند. دردناکترین قسمت ماجرا همینجا بود. شکنجه روحی داغ دیدگان. بعد از پیدا کردن خانواده‌های کشته شدگان بهشون اخطاریه دادن که حق نداریم با جایی مصاحبه کنین و حق نداریم مراسم عزاداری عمومی برگزار کنین. حتی اجازه برگزاری مراسم عزاداری آزاد رو هم از خانواده‌های کشته شدگان گرفتن. بچه‌های ما اینجوری بذاری بچه‌های ما زندگی خودشونه بکنن. شما هر چی بگیم حق داریم، دورتون بگیم. شما هر چی بگید ما حق داریم. آروم باشین، فداتون. به شما نمیگم، به اون نفری که پشت زده هوایی نشست میگن و عوضی که بوش زد میگن. آروم باشین، قربونتون برم، آروم باشین. چیزی نیست. همدان 30 ساله برادرم مرده، افتخار میکنن که برای وطنش مرده، برای کشورش مرده، برای اینا مفت مردن. مدد دستمی نگیرد نکنی شما بگید ما هم کار میکنیم. هیچ کاری نکنید، ولمون کنید. ولمون کنید. بله ولمون کنید. واقعا خجالتم نمیکشن. جنایت میکنن، به جای معرفی جنایتکار و عزل و دستگیری فرماندهان خاطی طلبکارم شدن. میرن مراسم عزاداری مردم رو به نفع خودشون مصادره میکنن. در همین راستا یکی از کاربران توییتر که در یکی از این مراسم ها در اصفهان شرکت کرده بود ملاحظاتش رو به صورت توییت منتشر کرده که براتون میخونم. هیچ وقت در زندگیم چنین مراسم افتضاحی ندیده بودم. رسما کشته شده ها را تشییع جانباختگان را به نام حکومت و سپاه مصادره کردند و نوحه خوان آورده بودند تا همان چیزهایی که همه میدانیم را بگوید. نوحه خوان از بلندگو میخواند و از سپاه میگفت تا اینکه یکی از بستگان یکی از کشته شدگان با کل کشیدن و دست زدن به این نوحه خوانی اعتراض کرد. کم کم مردم هم همراه شدند و شروع کردند به دست زدن. بعد شعار علیه حکومت شروع شد، از بیشرف گرفته تا شعارهای دیگر که میدانید. در چند دقیقه دیدم عده‌ای در جمعیت با شوکر به جان مردم داغ دیده افتادند. در این بین چند خانم میانسال هم زمین افتادند. باورم نمیشد، اما آن وسط یکی هم زنجیر بیرون آورده بود و به سمت مردم میچرخاند. ما 2-3 نفر را دیدیم که بردند. اصلا تابوت‌ها را در جمعیت بیرون نیاوردند. و ادامه ماجرا که میتونید در توییتر مطالعه کنید. نیروی امنیتی مجهز به شوکر آوردن تو مراسم عزاداری مردم، چون خودشون هم میدونن مردم زیر بار تمجید از سپاه نمیرن و اصلا هیچ صحبتی از معرفی مسببین واقعی، برگزاری دادگاه در ملأ عام برای پیدا کردن مقصرین و مجازات مقصرین نیست. نیروهای مسلح ما با صراحت لهجه خطای خودشون رو اعلام کردند، از مردم عذرخواهی کردند، گام اول خوبی بوده که در این راستا برداشته شده. گام اول خوبی برداشته شده. این مثلا از طرف مردم انتخاب شده تا از حقوق مردم دفاع کنه.
به جای اینکه دنبال قضیه رو بگیره ببینه کی به سامانه موشکی کشور گفته موشک کروز وارد ایران شده، کی دستور شلیک موشک رو داده، اونم نه یه موشک، 2 تا موشک به فاصله 20 ثانیه از هم، به جای دستور توبیخ فرمانده پدافند کشور میگه همین که خودشون زیر فشار جهانی اومدن گفتن کار ما بوده، گام اول خوبی بوده. این حرفای حسن روحانی 2 روز بعد از توجیهات سردار سلامی در مجلس بود. کلا حکومت اسلامی بعد از این حادثه و واکنش مردم به اون در خیابون‌ها دست و پای زیادی زد برای دفاع تمام قد از سپاه پاسداران حکومت اسلامی. نباید فراموش بکنیم که ریشه این اتفاق ناگوار در کجا بود و از کجا آغاز شد. در خلال این سوگواری مردم ایران هم شاهد بودیم و هستیم که ترامپ ستمکار به زبان فارسی برای مردم ما اشک تمساح می‌ریزد و ادعا می‌کند در کنار مردم ایران ایستاده است. آهان، اصلا تقصیر ترامپ بوده. می‌خواستن بندازن گردن آمریکا. اگه آمریکا حمله می‌کرد، حالا که آمریکا حمله نکرده، بازم میگن تقصیر اونا بوده که ما حساس شدیم یه دفعه هواپیمای مسافربری رو زدیم. 2 روز قبل از این سخنگوی دولت و در جریان اعتراضات روز 22 دی در یکی از دانشگاه‌های تهران تصویری خلق شد که به سرعت در رسانه‌های آمریکایی منتشر شد و مورد توجه رئیس جمهور آمریکا قرار گرفت. کجا؟ امتناع دانشجویان از راه رفتن روی پرچم آمریکا و اسرائیل نشان داد چه تفکری در ایران اقلیت رو تشکیل میده. 1 روز قبل از ثبت این تصویر، رئیس جمهور آمریکا به زبان فارسی 2 توییت نوشت که در تاریخ برای نخستین بار رخ داد. این توییت ها با استقبال گسترده کاربران ایرانی مواجه شد و تبدیل شد به پرمخاطب ترین توییت فارسی در تاریخ توییتر. یعنی هیچ کدوم از توییت های رهبر مسلمانان، رهبر بسیجیان و رئیس جمهور منتخبش و وزیر خارجه زرنگش حتی نزدیک هم نشدن به این توییت های ترامپ از نظر قلب هایی که پای اون ثبت شده. این توییت ها و اون تصویر به جهانیان نشان داد که مردم ایران بین حکومت اسلامی و رئیس جمهور آمریکا کجا ایستادند. دروغ میگن آمریکاست، دشمن ما همینجاست. دروغ میگن آمریکاست، دشمن ما همینجاست. دشمن ما همینجاست. دروغ میگن آمریکاست، دشمن ما همینجاست. دروغ میگن آمریکاست. این شعارها و آن توییت ها که در نخستین روزهای هفته گذشته رخ داد، جمهوری اسلامی را به تکاپوی بیشتری واداشت. مردم ایران فراموش نمی‌کنند این فرد همان کسی است که بلافاصله پس از ترور محبوب ترین سردار این کشور تهدید به بمباران 52 نقطه اقتصادی به فرهنگی ما کرد. تأکید می‌کنم به رغم این که مصیبت رخ داده سنگین است، قطعاً همه ما اجازه نخواهیم داد که در پی تضعیف نیروهای مسلح کشور ما عده‌ای شادمانی کنند. طبق معمول نظام اسلامی دست و پای زیادی زد تا بی‌اعتباری سپاه نزد افکار عمومی را پنهان کند. این تصویر هم در همان تظاهرات روز 22 دی خلق شد و به سرعت به تمام خبرگزاری‌های بزرگ جهان راه پیدا کرد تا نمایش عزاداری سردار سلیمانی در هفته قبلی رو به چالش بکشه. در مقابل نظام اسلامی هم واکنش تبلیغاتی نشون داد. امروز مراسم یادبود فقط در تهران نبود، در شوشتر اهواز بود و در مشهد چه مراسم با شکوهی برگزار شد. ضمن همدردی با تمام جانباختگان صانعه هوایی، اما ما پشت رهبرمون هستیم، پشت سپاهمون هستیم. حادثه هم واقعا متأثریم، ولی در هر حال یک داغ چند نفر
بر حسب خطای انسانی مسیر و راه ما رو به تلقین دشمن عوض نمیکنه. بله، کشتن 170 چند نفر آدم بیگناه به دست سپاه مسیر اینا رو از کسب معنویات و گنده تر کردن شکمهاشون عوض نمیکنه. خلاصه انواع و اقسام نمایش‌های حکومتی برگزار شد تا بگن منهدم کردن هواپیمای مسافربری توسط پدافند سپاه تقصیر یکی دیگه بوده، تقصیر ترامپ بوده اصلا و مردم قاسم سلیمانی رو دوست دارن. سردار عزیز ما از دست ما رفت و ما امروز بعد از سوگواری به حقی که برای او داشتیم باید از این به بعد به فکر میراث سردار سلیمانی باشیم. میراث سردار سلیمانی بمب‌های کنار جاده‌ای و کودک‌کشی در سوریه و مسلح کردن قبایل افراطی منطقه و پخش کردن ترس و ترور به نام مبارزه با ترور بود که مردم ایران هم مثل مردم عراق و لبنان به خوبی به این موضوع آگاه شدند. این سخنان رئیس جمهور منتخب شورای نگهبان روز چهارشنبه 25 دی ماه در جلسه هیئت دولت بیان شد. میدونستیم آمریکا بسیار جنایتکاره، اما فکر نمی کردیم که آمریکا در کشور دیگری میهمان اون کشور رو که یکی از سرداران بزرگ مبارزه با تروریسم بوده با موشک هدف قرار بده. بالاخره بین همه دروغ‌هایی که میگن 2-3 تا دونه حرف راستم میزنن. باورشون نمیشد آمریکایی‌ها سردار اسلامو اینجوری بسوزونن، اونم تو عمق استراتژیکشون. از دست رفتن عزیزان ما در کرمان هم غیر منتظره بود. کسی فکر نمی کرد در تشییع جنازه یک یار و یک عزیزانی که در غم اون عزیز آمدن به این زودی به اون عزیز ملحق بشن. چقدر عزیز داشت این یه جمله. بعد اینا به خودشون میگن خطیب. اینم مظهری بود از مدیریت جهادی در نظام مقدس. یه مراسم عزاداری نمیتونن مدیریت کنن، 70 تا کشته میده که اصلا معلوم نشد چی شد، چجوری این اتفاق افتاد، کی مقصر بود. هیچی به هیچی. جان انسان‌ها به همین بی‌ارزشی در جمهوری اسلامی، حتی اگر طرفدارشون باشی. این انتقام سختشون بود. شهادت سردار سلیمانی جبران داره، در بخش نظامیش این جبران انجام گرفت، انجام شد. اینقدر قد میکردن میگفتن انتقام سخت، به همین حمله موشکی بسنده کردن چون دیدن سنبه آمریکا پرزوره و تهدیدش جدی‌تر از اونیه که فکرشو میکردن. زدن چند تا خوابگاه توی قرارگاه دورافتاده آمریکایی در عراق و داغون کردن و آمریکاییان پاسخ نظامی ندادن. پس همه چی به خوبی و خوشی تموم شد و بدین ترتیب انتقام نظامی انجام شد. حالا یه هواپیمای مسافربری هم با موشک زدن تو تهران انداختن که اونم تقصیر آمریکایی‌ها بوده. ما باید با پیگیری درست و صحیح و دقیق قضایی که قوه قضایی ما، نیروهای مسلح ما، دولت ما همه با هم مشارکت کنند و یک اقدام قضایی انجام بدن که این اقدام قضایی اقناع کننده باشه برای افکار عمومی ما. توجه کردین؟ نه برای روشن شدن حقیقت، چون حقیقت رو که خودشون میدونن، اما برای اقناع افکار عمومی میتونن 2-3 تا از این گروبانای جزء بگیرن بندازن زندان یا حتی اعدامشون کنن که یه خوردن مردم رو بترسونن، بعد بگن دیدین رسیدگی کردیم، اقناع شدین. اما این خطای غیر قابل قبول و بسیار تأسفبار و غمبار ایجاد شده، جبرانش اینه که کاری بشه، مردم مطمئن بشن، دنیا مطمئن بشه این حادثه در ایران دیگر قابل تکرار نیست. یعنی جبرانش این نیستش که عوامل اصلی پیدا بشن یا تحقیق بشه، مردم بفهمن چرا 2 تا موشک به هواپیمای مسافربری شلیک شده، چه نیت شومی پشت این کار بوده. جبرانش اینه که از این حوادث دیگه تکرار نشه در ایران. حادثه باور کردنی نبود. من حالا اینه به شما بگم، هیچ که نمیتونه باور کنه
که یه هواپیمای مسافربری در کنار فرودگاه بین المللی تو روت پرواز هدف قرار بگیره، اصلا تو مخیله آدم نمیاد. من به عنوان کسی میگم که 7 سال مسئول پدافند هوایی بودم و در زمان جنگ بودم و در زمان جنگی همچون اشتباهی رخ نداد. عجب، در زمان جنگ همچین اتفاقی رخ نداده. اتفاقا رخ داد. در همون زمانی که ایشون مسئول پدافند بودن، یه هواپیمای ترابری ارتش توسط پدافند خودی در روت پروازی همین نزدیکای تهران ساقط شد. برای اطلاع رسانی عرض میکنم خدمتتون، در اون پرواز مهمترین فرماندهان اون روزهای جنگ، حتی پاسدارانی که حضور مؤثر در جبهه داشتن، از جمله محمد جهان‌آرا، همین محمدی نبودی معروف، کشته شدند. اون حادثه عرصه رو برای ابراز وجود پاسداران بی‌سواد و بی‌وجودی چون محسن رضایی باز کرد و عملیات آزادسازی خرمشهر رو ماه‌ها به تعویق انداخت. من خواهش میکنم از همه اونهایی که در این حادثه فوق‌العاده متأثرند و حق هم دارند، جبران این حادثه این نیست که ما به عکس عمل کنیم. ما نیروهای مسلح رو نیاز داشتیم، نیاز داریم، نیاز خواهیم داشت. سپاه ما، ارتش ما، بسیج ما، نیروی انتظامی ما. البته مردم راجع به سپاه و بسیج یه نظر دیگه‌ای داشتن در همین تظاهرات هفته گذشته. سپاهی داعش ما شمایی، سپاهی داعش ما شمایی، بسیجی سپاهی داعش ما شمایی، بسیجی سپاهی داعش ما شمایی. بیشتر کشورها نیروی نظامیشون در همون ارتششون خلاصه میشه، ولی کشورهایی که زیر نظر دیکتاتوری ها اداره میشن نیروهای شبه نظامی و حتی نظامی مخصوص دارن. مردم ایران نه تنها نیازی به سپاه و بسیج ندارند، بلکه با توجه به دخالت‌های سپاه و بسیج در امور غیر نظامی و خسارت‌هایی که این دخالت‌ها روی دست مردم گذاشته، از این نیروها متنفرن. یک عده افرادی که تو خارج هر روز به مردم ظلم کردن، هر روز ستم کردن، در این حوادث هم اونا فضا رو به هم ریختن، اونا منطقه رو به هم ریختن، اونا امنیت رو به هم ریختن. اجازه نمیده ملت ما که اونا بخوان زبانشون زبان دلسوزی برای ملت ایران باشه. حسن روحانی و دیگر مسئولان حکومت اسلامی دست و پای زیادی میزنن تا به مردم ایران بقبولانن که ساقط کردن هواپیمای مسافربری توسط پدافند سپاه تقصیر آمریکا و خصوصاً ترامپ بوده. غافل از این که این سخنان فقط مردم ایران رو عصبانی‌تر از گذشته میکنه. مردم ایران خودشون کف خیابون‌ها دارن پیام‌هاشون رو به جهانیان میرسانند. شنبه 20 دیسر در دانشگاه شریف. بمب موشک نخواستیم، مسئول دوست نخواستیم. بمب موشک نخواستیم، مسئول دوست نخواستیم. ساقط کردن هواپیمای مسافربری 2 دقیقه بعد از برخاستن از فرودگاه تهران غیر قابل ماسمالی شدنه و احتمالاً اعتراف پیشدستانه سپاه صرفاً برای پنهان ماندن حقیقت ماجرا از چشم بازرسان و کارشناسان خارجی بوده. در مقابل افکار عمومی زیر بار این دروغ خطای انسانی نرفته و به این جنایت واکنش نشون داد. اما در همین روزها مردم مظلوم سیستان و بلوچستان هم با سیل و مشکلات ناشی از اون دست و پنجه نرم می‌کردن. این بخش سیسیو رئیس شبکه بهداشت شهرستان زابل
نگاه کن، این سر مریض CCU افتاده، اینا سر مریض CCU افتاده. به دوارمان افجا ما زدیم مرسی، ما گناه داریم، اور دوارمان احراب کن. این بچه میگه ما گناه داریم، همه ما گناه داریم، هرچی ضعیفتر بیشتر. بگذاریم. خسارت‌های این سیل کمتر از خسارت‌های سیل لرستان و گلستان و خوزستان در فروردین امسال نبوده. مهمترین دلیل تحمل این همه خسارت آماده نبودن زیرساخت‌ها، بی‌توجهی به لایروبی مسیر آب و به طور کلی سوء مدیریت نظام مقدس بوده و هست. حتی در زمینه رسیدگی هم سوء مدیریت وحشتناک وجود داره. فرمانده سپاه هم با حضور میدانی در مناطق سیل زده سیستان و بلوچستان از فعالیت 50 دستگاه مهندسی برای بازگشایی مسیرها و تداوم امدادرسانی با 3 فروند بالگرد نیروی زمینی سپاه خبر داد. اولین گروه ها در اولین لحظه هایی که به کمک مردم سیل زده شتافتند برادران عزیز نیروی زمینی سپاه بودند. آشپزخونه های صحرایی نیروی زمینی سپاه در اینجا فعال شده و روزانه هزاران پرس غذا رو پخت میکنه، بین مردم توزیع میکنه. آره، آشپزخونه های سپاه هم جلوی دوربین با عکس گنده بک‌گراند قاسم سلیمانی بعد از 4 روز رفتن به مردم سیل زده کمک کنن، مثلا غذا بهشون میدن. بالاخره از ترس آقای ترامپ هم که شده مجبورن برن یه خورده برای مردم کار کنن. کمک هم میخوان بکنن، بازم دست از ریاکاری و تظاهر بر نمیدارن. بعد عکس قاسم سلیمانی رو همون پشت بذارن. اینجا دیگه صحبتی از نیروهای مسلح نیست. یعنی کمک رسانی به سیل زدگان هم تبدیل به کارزار تبلیغاتی برای قاسم سلیمانی شده. یه همچین موجوداتی هستن این ولایت مدارن. این الگوی اسلامی است. و در آخر این که پدر و مادر پویا بختیاری کجان؟ این پدر و مادر شجاع به گردن همه ما حق دارن. باید افکار عمومی نسبت به بیخبری از این عزیزان حساس بشه و حکومت اسلامی رو پاسخگو کنه. یادمون باشه که پویا بختیاری هم پسر کسی بود. کسانی که حاضر نشدن سرشون رو جلوی زور خم کنن و حاضر نشدن به تبلیغات دروغ جمهوری اسلامی تن بدن و به همین دلیل نقش مهمی در زنده نگه داشتن جنبش آزادیخواهی مردم ایران ایفا کردند. و اما هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. به صفحات اجتماعی آپوزیت در فضای مجازی سر بزنید. هر هفته یکشنبه ها آپوزیت در کانال یوتیوب و کانال تلگرام و صفحه اینستاگرام و صفحه فیسبوک آپوزیت منتشر میشه. با سپاس از تلویزیون ایران فردا بابت پخش برنامه آپوزیت از این تلویزیون. آپوزیت هر هفته 5 شنبه ها ساعت 8 شب به وقت ایران از تلویزیون ایران فردا پخش میشه که ازشون تشکر میکنیم. و با سپاس از همه شما همراهان که دلیل اصلی ساخت این برنامه هستید. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی.